سلام و درود دارم به شما همه هموطنان بسیار عزیزم در داخل و خارج از ایران در برنامه امروز و فردای ایران از تلویزیون ایران فردا. خوشحالم که در خدمتتون همچنان هستم. این خبرهای زد و نقیض، خبرهایی که هیجان و نگرانی رو افزایش میده از روز گذشته که ناوشکن پرقدرت ابراهام لینکلن امریکا به منطقه داره وارد میشه و همچنین یک بمب افکن تازه اختراع شده ای که هنوز مورد استفاده قرار نگرفته و برای اولین بار به اینجا داره میاد، به خلیج فارس داره میاد، همه اینها نگرانی ها رو هی بیشتر و بیشتر میکنه برای ما، برای مردممون، برای کشورمون، برای این بدبختی که گریبان ما رو گرفته و به هر حال سایه جنگی که جمهوری اسلامی در طی 40 سال گذشته به دلیل نادانی و ناتوانی ما رو به امروزمون رسونده. همزمانی که این مسئله نگرانی ها رو بیشتر کرده، دقیقا فردا مصادف با روزیه که جنگ بین‌الملل اول بعد از 6 سال تموم میشه، با خردمندی سران جهان و به هر حال مردم میگن که 65 میلیون کشته و بیشمار زخمی و معلول دیگه کافی است و باید به صلح برسیم. فردا یه همچین روزیه. فردا روزیه که به هر حال مردم این روز رو جشن میگیرن و به طرف صلحی که آمدن بعد از جنگ بین‌الملل اول و نگرانی و ناراحتی جنگ بین‌الملل دوم، امروز رو بتونن با آرامش زندگی بکنن. ولی همزمان شاهدش هستیم که در منطقه ما یک حکومتی وجود داره به نام جمهوری اسلامی و به دنبال اینه که به هر شکل ممکن این مملکت رو، این مردم رو یک بار دیگه به جنگ ببره. به جنگی که هیچ مشخص نیست به کجا می انجامه و به چه شکلی انجام میشه. ولی یک مسئله به نظر من بسیار بسیار مهمه و اونم اینه که ما نگاه بکنیم ببینیم که در این 40 سال گذشته، در این 14 دهه‌ای که جمهوری اسلامی بر ایران حاکم شده، تسلط جمهوری اسلامی روی جامعه ماست، ما در چه وضعیتی قرار داریم؟ آیا 40 سال ویرانی و غارتگری کافی نیست؟ کافی نیست که ما به فکر بنشینیم، چون جمهوری اسلامی تکلیفش با خودش روشنه. جمهوری اسلامی به هر حال به دلیل اون حقارتی که در وجود تک تکشون هست میخوان که این مملکت رو باز هم به ویرانی بکشونن. 1 میلیون کشته جنگ ایران و عراق، بیشتر از 1 میلیون، صدها هزار معلول و مجروح جنگ که همچنان خداشون و خانواده هاشون وجود دارن، اینهایی که به هر حال ناگزیر بچه های این مملکت هستن، اونهایی که فریب این ریاکاران رو خوردن و بیشماری البته برای دفاع از وطن رفتن به جنگ، اونهایی که نیستن که خب نیستن، یادشون هست، ولی اونهایی که هستن، اون معلولینی که امروز وجود دارن، باید که ببینیم که در چه وضعیتی به سر میبرن، ببینیم که آیا همچنان این آدم ها یک اپسیلون، یک ذره احساس و مقبولیت جمهوری اسلامی رو میپذیرن
یا همچنان گلمند و با هزار بدبختی دارن روزگار میگذرونن. از طرف دیگه کارنامه جمهوری اسلامی چیه؟ آیا جز اینه که حداقل گذشته از این صدمات انسانی ویرانی حداقل یک مسئله اساسی دلاری که تومانی که ریالی که امروز ما استفاده می‌کنیم بیشتر از 2000 برابر قیمتش افتاده، سقوط کرده. دلار 7 تومانی به بیشتر از 15000 تومان و ناگزیر در همین کوتاه مدت آینده به رقم‌های بسیار بسیار بالاتری میرسه. فحشا، اعتیاد، خشونت بیش از حد، زندان، گرفتاری‌هایی که به فرار مردم 5-6 میلیون جمعیت ایران خارج از ایران، به خودکشی‌ها، به اون کسانی که در حال حاضر به هیچ شکلی نمیخوان در ایران بمونن و هزاران بلا سرشون میاد برای خروج از ایران. همه اینا مسائلی است که کارنامه جمهوری اسلامی رو برای ما به ارمغان آورده. یکی از مهمترین هاش بی اخلاقی مسئولان و حاکمیت نظام که متاسفانه و متاسفانه به جامعه هم سرایت کرده. ولی بیایم باز دوباره نگاه دیگه‌ای بکنیم. جنگ چجوری به وجود میاد؟ این سایه شوم جنگ که به هر حال دنیا تجربهش کرده، ما هم با بودن جمهوری اسلامی تجربهش کردیم، چجوری به وجود میاد؟ من تصور میکنم که با وجود این تهدیدهای بیشماری که هست، با وجود این ندانمکاری‌های جمهوری اسلامی، ولی یکی از دلایلی که میتونه به وجود بیاد این جنگ، اشتباه استراتژیک نظام جمهوری اسلامی است. پاسداران در خلیج فارس، در کشورهایی که اینها مزدور دارن، مثل عراق، مثل افغانستان، مثل لبنان، مثل سوریه، مثل یمن. ببینید که حتی اگر که جمهوری اسلامی این اشتباه استراتژیک رو نکنه، بنا به فقه شیعه وقتی که یک فتوایی داده میشه، میتونه که یک نفر در یکی از این جاها یک موشکی رو به طرف ناو امریکایی بندازه. چه اتفاقی میفته؟ اینها اعلام کردن که هر اتفاقی، چه مستقیم از جانب جمهوری اسلامی و سپاه، چه غیر مستقیم در هر یک از این کشورها به وجود بیاد، بدون تردید اونها به حساب جمهوری اسلامی میگذارن. و اون موقع است که این مسئله حساس رو باید که نگاه دیگری بهش کرد. قسمت دوم چیه؟ دومین مسئله‌ای که میتونه به جنگ بیانجامه، خروج جمهوری اسلامی از برجامه. خروج جمهوری اسلامی و رفتن به طرف مجدد فعال کردن انرژی هسته‌ای یکی از اون مسائلی است که باز میتونه که بر اساس اصل 7 شورای امنیت سازمان ملل متحد جمهوری اسلامی و مهمتر ایران ما رو به جنگ بکشه. ولی اگر که هیچ کدوم اینها پیش نیاد و امریکا و طرفدارانش، کشورهای عربی مثل عربستان، مثل امارات، مثل بحرین، غیره و غیره، هیچ بهانه‌ای رو به دستشون نیاد، من تصورم بر اینه که این رو جدی تلقی بکنید. من تصورم بر اینه که از طرف کشورهای عربی سه جزیره ایرانی تصرف میشه. به دو دلیل. یکی به این دلیل که در اونجا پایگاه به وجود بیارن، یکی به این دلیل که با تصرف این سه جزیره بلکه هویت ایرانی به جوش بیاد و در داخل بتونن از اون استفاده و سوء استفاده بکنن. ولی در نهایت اینها شرایطی است که میتونه جنگ رو به وجود بیاره. ولی بیایم الان نگاه بکنیم که چگونه، به چه شکل میشه
جلوی این کار رو گرفت. یک خطر رو بهش اشاره من میخوام بکنم. در نظر داشته باشید متجاوز از 7 تریلیون دلار، گفته میشه 7.5 تریلیون دلار اسلحه به کشورهای عربی فروخته شده. 7.5 تریلیون دلار. این باید یه جایی مصرف بشه. اینجا کجاست؟ اینجا همون جاییه که امروز ما درش زندگی میکنیم، همون ایران ماست، چون هیچ جای دیگه وجود نداره برای مصرف این. چه اتفاقی میفته؟ اتفاقی که میفته اینه که به هر شکلی 15 تریلیون دلار هزینه بازسازی ایرانه. میدونید معنیش چیه؟ معنیش اینه که ما چند دهه پیش نفتمون رو ملی کردیم. معنی روشنش اینه که تا 70-80 سال آینده که دیگه نفت اصلا ارزشی نخواهد داشت، نفت ما دیگه مال خودمون نیست، برای اینکه بازسازی ایران به وجود بیاد باید که زیر سلطه کشورهای بزرگ دنیا قرار بگیریم. این دستاورد جمهوری اسلامی است. این دستاوردی است که در یک مجموعه حاکمیتی جمهوری اسلامی وجود داره. من از شما یک سوال میکنم. شما تصور میکنید که یک آن خامنه ای و سپاه پاسداران و که اینها به هر حال گفته میشه که اینها بدن، خیلی خوب، اون خوبها روحانی که به هر حال دستاوردش برجام بود و عملکرد و کارنامش اعدام ارتشی ها در وسط نماز جمعه، خاتمی و لبخند فریبکارانش که به هر حال میدونیم که اسمش گفتگوی تمدن‌ها بود و ما رو به اینجا رسوند، ظریف و مکاری‌هاش و بی‌ارزگی‌هاش که امروز بحث از 7000 سال تاریخ ایران میکنه. کدوم یکی از شماها تا به الان در مورد ایران حرف زدید که حالا امروز بحث از 7000 سال تاریخ ایران میکنید؟ ولی من سوال مشخص میکنم. شما فکر میکنید که خامنه ای و سپاه، روحانی و نمیدونم خاتمی و احمدی نژاد و ظریف و غیره و غیره هیچ کدوم با همدیگه کوچکترین اختلافی دارن؟ نه، اینا با همدیگه اختلافی ندارن، چون برای اینکه یه چیز مشترک دارن. اون چیزی که مشترک دارن اینه که دشمن ایران هستن. فریب این رو نخورید که باز بیایم بگیم که نمیدونم آقای ظریف تاریخ ایران رو مطرح میکنه. آقای خامنه ای هم در جنگ ایران و عراق بحث سرود ایران مطرح میکردن. هیچ کدوم اینها هیچ چیز رو نشون نمیده. اینا هیچ کدوم با همدیگه، احمدی نژاد و خاتمی و روحانی و نمیدونم خامنه ای، هیچ کدوم با هم تفاوتی ندارن. اینا سرتاپ های یک پارچه یک کرباسن. مردم فریب اینها رو نخورید. این مملکت داره به جایی میرسه که متاسفانه میتونه که عاقبت بسیار بدی براش به وجود بیاد. ولی من از طرف دیگه مطمئن هستم، اطمینان دارم، این امید رو دارم که این جوانهای ایران، این مردم ایران، این 80 و چند میلیون جمعیت ایران و این چند میلیون جمعیت خارج از ایران همگی برای آینده ایران قدم برمی‌دارن. آینده ایران یعنی نبودن تمامیت، کلیت و موجودیت جمهوری اسلامی. سپاسگزارم.